الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين الذي أرسله الله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه والسراجا منيرا. قال الله تبارك وتعالى: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. با سلام خدمت همه شما بینندگان محترم. امروز با یکی دیگه از برنامه‌های ماه صبر و شکیبایی در خدمت شما هستیم و امیدواریم که این برنامه مورد توجه و پسند شما قرار بگیره. در جلسه قبلی در مورد شب قدر و این فرصت طلایی صحبت کردیم و امروز می‌خواهیم، چون در آخر رمضان قرار داریم، در مورد استقامت در اعمال در واقع با شما صحبت کنیم که انسان مسلمان باید در اعمالش استقامت داشته باشه، نه اینکه بعد از اینکه رمضان خصوصا تمام بشه اون نماز و اون روزه و اون صدقه و اون خیرات و در واقع اون حتی اخلاق نیکی قبل داشته همه اونا را تعطیل کنه، گویا که اینها فقط برای ماه مبارک رمضان بودن. در واقع چنین نیست و انسان مسلمان باید همیشه و در هر حال در اعمال نیک استقامت داشته باشه و در تمام زندگی خودش با اعمال نیک بگذرونه. شاید برای شما داستانی که در شهر مکه یک زنی بود که هر روز صبح تا ظهر در واقع به رشتن و تابیدن پشم مشغول شد. این پشما را در واقع مشغول بود به اینها و بعد از ظهر می شد باز اینا را باز می کرد. این معروف بود به بانوی ابله در مکه که آیه کریمه نازل شد: ولا تکونوا کاللتی نقضت غزلها، که مثل این بانو نباشید. کار میکنه، کار انجام میده که نصف روز میرسه باز اونا را باز میکنه. در واقع الله تعالی در اینجا به ما میفهمانه و متاسفانه بسیاری از انسانها اینطوری هستند، اعمال انجام میدن، بعدش با کارهای این اعمال را از بین میبرن. الله تعالی میگه که این کار را نکنید. بسیاری در ماه مبارک رمضان روزه میگیرن، نماز میخونن، تهجد میخونن، قیام اللیل میکنن، صدقه میدهن و کارهای نیک دیگه و اعمال نیک دیگه انجام میدهند، اما بعد از رمضان همه را تعطیل میکنن. نباید ما در واقع اینطور باشیم. چرا که ما مسلمان رمضانی نیستیم. ما مسلمان هستیم که در تمام عمر خودمون باید مسلمان باشیم. الله تعالی خطاب به رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرماید: واستقم کما امرت. ای محمد صلی الله علیه و سلم، همانطور که بهت فرمان داده شده استقامت کن. علامه ابن کثیر رحمت الله علیه در مورد این آیه میفرمایند که در این آیه الله متعال پیامبر و بندگان مؤمنش را به استمرار، ثبات و استقامت دستور میده که در اعمال صالح و نیک هم استمرار داشته باشید، همیشگی باشه، هم استقامت داشته باشید که در این اعمال نیک استقامت شما هم باشه، و ثبات یعنی ثابت قدم در اعمال نیک خودتون باشید. پس برای همین لازم است که ما در اعمال خودمون در واقع استقامت داشته باشیم. پس معبودی که به ما، اللهی که به من و شما دستور داده که در این ماه مبارک رمضان روزه بگیریم، در این ماه عبادت و بندگی کنیم، همون الله به ما داره دستور میده که در غیر رمضان در اعمال خودتون ثبات و استقامت داشته باشید. الله تعالی به کسی که در واقع استقامت در اعمالش داشته باشه وعده حسن ختام میده، مژده بهشت میده. ببینید، اعمال انسان بستگی به خاتمه انسان داره. در آخرین لحظه اگر انسانی موفق بشه، در آخرین زندگی خودش کار نیک و صالح انجام میده،
ما میگیم این انسان در آخر عمرش بسیار انسان خوبی بود. کسی که استقامت در اعمال داشته باشه الله تعالی بهش وعده حسن ختام و مژده بهشت میده. میفرماید الله تعالی ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا، کسانی که گفتن پروردگار ما الله هست، یعنی ایمان را قبول کردن، مسلمان شدن، ثم استقاموا، بعد بر مقتضای ایمان استقامت کردن، یعنی همیشه در این استقامت ماندن، تتنزل علیهم الملائکه. علما میفرمایند این تتنزل، یعنی نازل میشه بر اونها فرشته وقت مرگشون، فرشته بر اونها نازل میشه و بهشون مژده میده ان لا تخافوا ولا تحزنوا، خوف نداشته باشید، ولا تحزنوا، حزن و غم نداشته باشید، نه از قبل در زندگی که میگذارید میری بترسید، نه این که برای آینده بترسید. و ابشروا بالجنة التي کنتم توعدون، چه خوش قسمت هستن اونا که فرشته وقت مرگ بیاد بهش بگه و ابشروا بالجنة التي کنتم توعدون، بهشتی که به شما وعده داده شده من شما را بشارت میدم. پس این شخص سعادتمند میشه و برای همین لازم است که ما در راه عبادت و بندگی باید استقامت داشته باشیم، نه این که فقط در یک ماه عبادت کنیم بس. سیدنا عمر بن خطاب رضی الله تعالی عنه، این صحابی جلیل قدر، این خلیفه دوم و این پدر زن رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرمایند یعنی در راه طاعت و بندگی الله متعال استقامت بورزید و مانند روباه حیله‌گری نکنید که بعضی وقتا این طرف میدود و بعضی وقتا این طرف، بلکه بر راه مستقیم باشید و در این راه استقامت داشته باشید. پس کسانی که در جستجوی سعادت و خوشبختی هستند و میخواهند سعادت را حاصل کنند باید تلاش کنند تا کارهایی که در رمضان انجام دادند بعد از رمضان اونها را ترک نکنند. باید همین عبادت ها را در بعد از رمضان انجام بدن. روزه بوده، نماز بوده، نیکوکاری بوده، صلت الرحم بوده، تلاوت قرآن بوده، باید همه اینها را در واقع بعد از رمضان هم انجام بدن تا استقامت در اعمال خودشون داشته باشند. در روایت هست که روایت بخاری و مسلم است که رسول الله صلی الله علیه و سلم می‌فرماید محبوب ترین اعمال نزد الله متعال عملی است که دوام بیشتری داشته باشه، یعنی همیشگی باشه، اگرچه اندک باشد و این قله، اگرچه کم باشه، یعنی اعمالی که هرچند کم باشه اما همیشگی باشه نزد الله محبوبه. برای همین استمرار عمل، استقامت در عمل خیلی لازم و نیاز است که ما در واقع استقامت بعد از رمضان داشته باشیم. نبی کریم صلی الله علیه و سلم در روایتی می‌فرماید که هر کس ماه رمضان را روزه بگیره و بعد از آن 6 روز در شوال ماهیه که در ماه بعد از رمضانه، روزه بگیره مانند کسی است که همه عمر خودش روزه گرفته. در ماه رمضان روزه بودیم، هیچ نشد، 30 روز روزه گرفتیم. بعد از رمضان 6 روز روزه بگیریم، ثواب و اجر روزه کل سال به ما میرسه. برای همین باید سعی کنیم و کوشش کنیم که از همه اعمالی که در رمضان انجام دادیم بعد از رمضان در واقع از اونها بهره ببریم. رسول الله صلی الله علیه و سلم به صحابه خودش در مورد این که عملی را که انجام دادن و بعد ترک کنند در واقع هشدار داده و میفرماید که نباید این کار را کنید. روایتی هست که رسول الله صلی الله علیه و سلم به عبدالله بن عمرو بن عاص رضی الله تعالی عنه میفرمایند ای عبدالله، مثل فلان شخص نباش که اون شخص قبلا نماز شب میخوند، نماز تهجد میخوند، اما بعد ترکش کرد. یعنی رسول الله داره هشدار میده. این اگرچه اینجا داره خطابش عبدالله بن عمرو بن عاص، در واقع به من میگه، به شما میگه کاری که شروع کردید، اعمالی که دارید انجام میدید، باید در واقع اون اعمال استقامت داشته باشید و باید در وجود ما، در زندگی ما، در اعمال ما
قبل از رمضان و بعد از رمضان فرق باشه. به این معنا که ما قبل از این که رمضان شروع بشه شاید بسیاری بودن، مثلا بسیاری از بینندگان محترم شاید سیگار میکشیدن، اما وقتی که رمضان آمد چون در طول روز روزه بودن نتونستن سیگار بکشن و این سبب شد در ماه رمضان کلا سیگار را ترک کنن، یعنی این عادت غلط و اشتباه را ترک کردن. خب همین که تونستی یک ماه ترک کنی میتونی تمام عمر ترک کنی، میتونی همیشه، یعنی بعد از رمضان هم کلا در واقع سیگار را باید ترک کنی. بسیاری از در واقع بینندگان، بسیاری از مسلمانان اصلا به نماز توجه نمی کردن، یا اگر می خوندن در خونه می خوندن، با جماعت نمی خواندن. ولی در ماه مبارک رمضان در 5 وقت می رفتن به مسجد، با جماعت نماز می خواندن. باید بعد از رمضان این عمل را ما ادامه بدیم و بعد از رمضان هم در 5 وقت نمازمون را با جماعت و در مسجد بخونیم. باور بفرمایید اهمیت نماز خیلی زیاده. بسیاری سوال میکنن که بعضیا نماز نمیخونن اما روزه میگیرن. باور بفرمایید اهمیت نماز از اهمیت روزه بیشتر است، در این شکی نیست. ما باید نماز خودمون را پابندی کنیم، در حالی که نماز عبادتی هست که بیشتر از هر عمل دیگری بهش دعوت داده میشه. شاید شما بگید چطور؟ باور بفرمایید روزانه 20 مرتبه به من و شما صدا داده میشه که بیایید به طرف نماز. خب روزی ما 5 وقت نماز داریم، هر 5 وقت نماز یه بار اذان داده میشه و در اذان 2 بار گفته میشه حی علی الصلاة، بیا به طرف نماز. و همچنین 5 اقامه داریم، در اقامه هم گفته میشه حی علی الصلاة، بیا به طرف نماز. 5 اذان، 5 اقامه، اینها 10 تا شدن، ضرب 2 کن 20 بار. 20 بار خداوند داره من و تو را صدا میزنه که بیا به طرف نماز، بیا به طرف رستگاری. یعنی نماز عبادت بسیار بزرگی است و روزانه ما 20 بار به طرف نماز صدا زده میشیم که بیاییم. پس کسی اگه به این ندای الله توجه نکنه و الله میگه بیا نماز بخون، بیا من سجده کن و نریم، باور بکنید که خیلی ما پس با معصیت و گناهیم اگر این کار را بکنیم. برای همین لازم است که نماز را در واقع بعد از رمضان هم در مسجد و به روشی که رسول الله صلی الله علیه و سلم گفته با جماعت بخونیم. همانطور که قبل در ماه مبارک رمضان نه تنها نماز، در همه عبادت ها باید استقامت داشته باشیم. در ماه مبارک رمضان به فقرا کمک میکردیم، به مستمندان کمک میکردیم، به فکر همسایه بودیم که همسایه ما چیزی دارد، چیزی ندارد، حالش چطور است. یتیم هایی که دور بر هستند به فکر اونا بودیم. ما باید در بعد از رمضان هم باید این اعمال را ترک نکنیم و باید بعد از رمضان هم در واقع به فکر این مستمندان، به فکر این فقرا، به فکر این افرادی که در ماه مبارک رمضان هم بهشون کمک کردیم باید باشیم. همانطور که من ابتدا گفتم بهترین عملی است که دوام داشته باشه. ما در ماه مبارک رمضان به والدین خودمون سر میزدیم، به برادر خواهر خودمون سر میزدیم، به عمه و خاله خودمون سر میزدیم. الان رمضان تمام شد دیگه، بس تعطیل؟ نه، ما باید همین اعمال را ادامه بدیم. الان هم به والدین سر بزنیم، الان هم به عمه و خاله، به برادر، به خواهر باید سر بزنیم و توجه کنیم که این اعمال ما همیشگی باشه. شما خودتون تصور کنید مثلا در مورد این که در اعمال استقامت داشته باشیم، یه شخصی چند شب بلند میشه، بعد از نماز عشا در واقع نمیخوابه، تلاوت میکنه، سجده میکنه، تلاوت میکنه، نماز میکنه تا صبحش، یه هفته، بعدش همیشه تعطیل میکنه. و در مقابل یه شخص دیگه همیشه عادتش هست نصف شب بلند میشه، 2 رکعت، 4 رکعت یا کمتر و بیشتر در واقع تهجد میخونه، دعا میکنه، میخوابه. اما این همیشه داره این عملا و اون شخص فقط 1 هفته شب تا صبحش عبادت کرد. به نظر شما کدوم یکی فضیلتش بیشتره؟
دقیقاً و مسلماً اون شخصی که تنها 2 رکعت میخونه اما همیشه میخونه فضیلتش بیشتر از اون شخصیه که در واقع در 1 هفته فقط چندین روز شروع کرد و خواند و بعدش برای همیشه تعطیل کرد. برای همین است که ما باید استقامت داشته باشیم. یکی از اصحاب رسول الله صلی الله علیه و سلم نزد رسول الله صلی الله علیه و سلم آمد و گفت منو نصیحت کن، من نیاز به نصیحت دارم. رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود قل آمنت بالله ثم استقم. ایمان و بعدش استقامت. بر مقتضای ایمان باید ما استقامت داشته باشیم. کسانی که در اعمال خودشون استقامت دارن، خداوند به همین شکل برایشون مرگ در واقع نصیب میکنه که در حالت عبادت میرن. ما میخونیم بسیاری از در واقع انسانها در حالی که دارن تلاوت میکنند فوت میکنن در حال تلاوت. الان که فضای مجازی تصویر بسیاری از در مسجد نشسته داره تلاوت میکنه فوت کرده، به لقای الله پیوسته. بسیاری در حالت نماز، در حالت سجده سرشو به سجده میذاره، خلاص میره. این نتیجه در واقع استقامت در اعماله. اینها در اعمال خودشون استقامت داشتن و الله تعالی نتیجهشون را در دنیا بهشون نشون داده که شما در این اعمال در واقع استقامت کردید و این نتیجهشه که شما در حالت سجده فوت کردید و شما طوری که در دنیا فوت کردید نزد الله حاضر میشید. یعنی چی؟ یعنی انسانی که در حالت سجده فوت کنه روز قیامت در حالی که داره الله را سجده میکنه حاضر میشه. یا کسی که در حالت تلاوت فوت کنه میمیره، در حالی که تلاوت داره میکنه در نزد الله حاضر میشه. پس تصور کنید که اینها حتما کامیاب میشن. باور کنید. برای همین لازم است که ما در اعمال خودمون همیشه استقامت داشته باشیم و اعمالمون همیشگی باشه، تنها فقط برای 1 روز و 1 ماه و 1 سال نباشه. وقت برنامه ما به پایان رسید. همه شما را به خداوند منان می سپارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.